اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و لعنت الله علی اعدائهم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین. خب بعد از بحث نمودار خطی که مشخص شد انسان موجودی است ممتد از الله تا الله، یعنی ما از الله شروع میکنیم تا الله ادامه میدیم. برای اینکه یک انسان بتونه مسیر بازگشت رو سالم طی کنه و تولد سالم داشته باشه به 7 دسته اطلاعات تخصصی نیاز داره. این 7 دسته اطلاعات تخصصی یکیش این استش از کجا آمده، یکیش این است به کجا میره. این دوتا، یعنی داستان این که من کجا بودم، صورت اولیه، تصویر اولیه، چهره اولیه من چیه، من جنسم چیه. این یک سواله. سوال دوم این که کجا قراره برم، یعنی نظام ابدی، اون مراحلی که خدمتتون عرض کردم. این دوتا سوال اساسیه. 5 تا سوالم مربوط به نظام دنیایی ماست. یکی این که نفس چی هست اصلا و رابطه نفس با بدن چی هست. پس یک، نفس چیه؟ 2، بدن چیه؟ 3، رابطه نفس با بدن چیه؟ 4، عالم طبیعت رو کاملا باید، چون تمام طبیعت قرآن فرمود برای انسان خلق شده، عالم طبیعت چیه؟ طبیعت رو کاملا بشناسه و ارتباط بین نفس با طبیعت رو هم بلد باشه. این میشه 5 تا اطلاعات تخصصی. اگه میگه طلا برا مرد حرامه، کی میتونه این حرف رو بزنه؟ کسی که باید ساختار طبیعت رو کاملا بدونه و واقعا بدونه. چون امام رضا فرمود وقتی میگیم حرام یعنی مضر و وقتی میگیم واجب یعنی مفید، لازمه. پس اگه میگه حرامه یعنی قطعا این سیستم با اون سیستم نمیخونه. طلا برای بدن مرد یا روان مرد مضر، حریر برای مرد حرامه، مشروب برای انسان حرامه. اون باید هم مشروب رو بشناسه، هم بدن رو کاملا بشناسه و هم نفس رو، و بعد حالا بگه این مشروب برای این شخص بدن یا روحش ضرر داره. بدون کسی نمیتونه حکم بکنه. برای این 7 دسته اطلاعات تخصصی لازمه تا یه نفر داشته باشه بتونه فرمول بده، آیین تنظیم بکنه، حکم صادر بکنه. بدون اون کسی حق صدور حکم یا تنظیم آیین و سبک زندگی نداره. این 7 دسته اطلاعات تخصصی فقط در اختیار خداونده، انحصاراً در اختیار خداونده. سوره یاسین چی میفرماد؟ قل انما العلم عند الله. بگو تمام علم دست خداست. یا در آیه دیگه فرمود و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا. به شما جز اندکی علم داده نشده. شما چیزی از علم ندارید، خیلی اندکه. ولی علم همش دست خداست. خالقه، خالق کل شی، 1، رب کل شی، علیمون به کل شی، محیطون به کل شی. این هست که تمام تخصصهای 7گانه رو در اختیار داره، چون خودش این 3 تا سیستم رو اندازه کرده، هم خلقش کرده، هم مدیریتش داره میکنه، ربوبیتش داره میکنه. الا یعلم من خلق. یه سوال وجدانی خدا در قرآن کرده که باید آدم رو قیامت هم جواب بده. الا یعلم من خلق. آیا کسی که خلق کرده نمیدونه و شما میدونید؟ این سوال داره میکنه، خیلی مهمه. با سوالای وجدانی زیاد کرده که آدم لاله در مقابلش. افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. درختی رو که شما، دانه ای رو که شما میکارید، شما رویشش میدید یا ما رویش میدیم؟ افرأیتم ما تمنون اانتم تخلقونه ام نحن الخالقون. منی که شما امنا میکنید، شما اینو بچهش میکنید، میسازید، شما میسازیم. سوال دیگه، خدا رو سوال میکنه، جواب بدید. شما این دانه رو رویش میدید، درختش میکنید؟ شما این نطفه رو میکنید بچه؟
سوال میکنه خدا. وجدانهای انسان رو، عقل انسان ها رو خداوند مورد خطاب قرار میده. یکیش هم همینه، الا یعلم من خلقه. آیا اونی که خالقه نمیدونه؟ بعد شماها میفهمید در مورد این سیستم. احمقانه ترین کار این است انسان چیزی که نمیشناسدش بیاد در موردش اظهار نظر بکنه. یعنی شما بدن شما خلق کردید، کی خلق کرده این بدن؟ این روح رو شما با این بدن متعلق کردید. روح رو کی آفریده؟ بعد شما به خودتون اجازه میدید بیاید پا رو قرآن بذارید، یعنی کتاب تخصصی رو، این کتابی که خالق فرستاده اینو بذاریدش کنار و معصومی هم که شارح اینه بذارید که من میفهمم، اونا نمیفهمن، من میفهمم. بعد میگم تو میفهمی با کدوم علم میفهمی؟ و همین علمی که 4 روز دیگه ثابت میشه نصفش باطل بوده. همینجوری در جریان علم اینجوریه، شما در تحصیل میکنید میرسید به دکترا میفهمید خیلی چیزایی که تو ارشد خوندید به درد دیگه نمیخوره. نه اصلا نظریه بوده باطل شده، تئوری بوده، نظریه بوده، یک کسی یه چیزی گفته تمرین کردن بعدم فهمیدن اشتباهه، چند سالی هم بوده بعد فهمیدن اشتباهه. شما تو همه رشته دانش این هم دارید. شما با این دانش اندکتون دارید با کی طرفید؟ میخواد راجع به چی اظهار نظر بکنید؟ خدا این 7 دسته اطلاعات تخصصی انحصاراً در اختیار خداست و خدا این 7 دسته اطلاعات تخصصی رو در اختیار پیامبر خودش یا متخصص معصوم قرار میده. بنابراین ما یک اصل داریم که این اصل اصلی است وجدانی، فطری، عقلی و روز قیامت خدا میفرماد در حدیث در کافی شریف داریم خداوند روز قیامت انسانها رو با عقلشون محاکمه میکنه. همین عقل پیامبر خداست. عقل انقدر مهمه که میگه اگر پیامبر بیرونی اومد یه کاری کرد، یه حرفی زد که این تاییدش نکرد، اینه که اونو تشخیص میده که آیا این پیامبر هست یا نیست. خیلی مهمه عقل حجت خداست. میگه این اصل عقلی بهش میگن اصل اصالت تخصص. اینو خوب عزیزان یا یادداشت کنن یا به خاطر بسپارن. اصل اصالت تخصص. اصل اصالت تخصص میگه چی؟ میفهمد اصل اصالت تخصص شما وقتی با یه سیستم روبرو میشی. سیستم یعنی چی؟ سیستم یعنی مجموعه نظاممندی که ربط منطقی داره. مثل این عینک. این عینک مثلا الان چند تا قسمت داره؟ 2 تا دسته داره، 2 تا شیشه داره، یه پیوند داره. میشه یه سیستمی که یه کار واحد میکنه. ساعتتون انگشتر، این انگشتر یه رکاب داره، یه نگین داره. 2 تا سیستم رو هم سوار کردن و هر کدوم متخصص خاص خودشو داره. در برخورد با هر سیستم در 4 مرحله. 1. تعریف سیستم. تعریف سیستم یعنی چی؟ یعنی تعیین حدود کارایی و وجودی یه شی. همون تعریف منطقی هم که شما دارید درسته. 2. راه اندازی سیستم. 3. بهره برداری از سیستم. بهره برداری به معنای بهره وریه، یعنی چجوری ازش استفاده کنیم که خوب باشه. مثل شاخصهای سعادت که داریم میگیم چجوری زندگی کنیم شاد باشیم، آروم باشیم، مهربون باشیم. میشه بهره وری دیگه، از زندگی خوب استفاده کردن. 4. حل مشکلات. تعمیر بعد از خرابی. اگر مشکل پیدا شد چیکارش بکنیم؟ حالا اینو چجوری مشکلش رو حل کنیم؟ الان سیستم ریخته به هم، چیکارش بکنیم؟ 4 مرحله. اصل اصالت تخصص میگه انسان در برخورد با هر سیستمی در 4 مرحله. 1. اول مراجعه میکنه به سازنده سیستم. کی اینو ساخته؟ 2. به نمایندگی مجاز. نماینده مجاز کیه؟ یعنی اونی که از طرف سازنده اجازه داره با این دستگاه کار کنه، اظهار نظر کنه، حدود مشخص بکنه، مشکلاتش رو حل کنه، تعمیرش بکنه. این اصل عقلیه. روز قیامت هم خدا با همین اصل انسان‌ها رو محاکمه میگه شما موهاتون رو پیش کی میبردید؟ خب ما آرایش کرد. چشماتون رو چشم پزشک، لباساتون رو خیاط، اتومبیلتون رو شرکت سازنده یا نمایندگی مجاز، تلفن همراهتون این.
اگه گوشاتون درد میکرد پیش کی میرفتید؟ میگه خب گوش حلق و بینی. قلبتون رو پیش متخصص مغز و اعصاب میبردید؟ نه. متخصص مغز و اعصاب نسبت به قلب من تخصصی نداره که بخواد، متخصص هست، متخصص مغز و اعصابه، با قلب من کاری نمیتونه بکنه. شما برو متخصص قلب و اعصاب اصرار کن، کما که این به اتفاق گهگاهی میفته، خنده داره، که آی دکتر شما اینو قلب منو میگه من تخصص ندارم، بیا برو پیش همکارم اون متخصص قلبه. میگه نه خود دکتر خودتون. دکترم معرفی نامه می‌نویسه به تیمارستان، اینو میگه دیوانه است، من دارم بهش میگم این تخصص مال کسی دیگه است، مال من نیست. شما نمیتونید پروفسور مغز و اعصاب توقع داشته باشید قلب شما رو مشکلش رو حل بکنه. یه امر این یه آدم پشت کویی هم اینو میفهمه. یعنی شما وقتی بیاد شما بهش بگی اینو ببر این بعد تعمیرکار خودشو ببری، دیگه اینو نمیبره بیمارستان، میدونه که این باید بره به عینک سازی بده. اینو درک میکنه. همه اینو میفهمن که آقا تو برخورد با سیستم تو 4 مرحله، اول سازنده حرف میزنه، بعد کی؟ متخصص مجاز، نماینده مجاز، نمایندگی که در سازنده نمایندگی داشته باشه. شما کوچکترین سیستم هم همینطوره، یعنی همین انگشتر رو شما در نظر بگیرید، این تخصص داره، این رکابش تخصص داره، نگینش هم تخصص داره، یه علم خودش برای خودش، یه دانش وسیع این علم سنگ ها هستش. من یه موقعی رفته بودم یمن، رفتم سنگ بخرم، همین عقیق بخرم، شنیده بودم حال عقیق یمن مستحب اینا. من با خیلی سادگی و اینا رفتم اونجا، گفتم که آقا عقیق بده. گفتش که چی میخوای؟ میخواست من یه ذره آگاه بکنه. گفتم عقیق یمن میخوام دیگه. گفت عقیق میخوای؟ گفت باش. یک کیسه در آورد، مثلا 1000 تا عقیق برش خورده گذاشت جلوی من. گفت بردار، هر چی میخوای بردار. بعد حالا ما هم هی رفتیم گشتیم، مثلا چند تاشو بعد از یه نیم ساعته اینجوری نگاه کردیم این ور اون ور کی کنیم انتخاب کردیم. گفتم گفت خب انتخاب کردی؟ گفتم گفت حالا بری سر جاش. گفتم یعنی چی زحمت کشیدم نیم ساعتی؟ گفت بری سر جاش. نشون عقیق یمن نیست، اینا مال مشهده، اونجا میارن اینجا صادر میکنن، میگن عقیق یمنه، بذار کنار اینا رو. بعد یک کیسه دیگه در آورد، کیسه در آورد، دیدم اوه چه خبره، چه عقیقای اونجا هستش. گفت اینا یمنه بردار. بعد که برداشتم گفت خب برای چی میخوای؟ گفتم خب میخوام برای انگشتری، گردنبندی، چیزی. گفت نه برای چه کاری میخوای؟ اون میگفت من نمیفهمیدم. گفتم که همین دیگه برای انگشتر میخوام، برای انگشتر. گفت نه منظورم این است برای سردرد میخوای، برای چشم درد میخوای، برای پوست میخوای، برای قلب میخوای. من یه دفعه دیدم که این داره یه بابی از یه دانش رو من باز میکنه. بعدن که اومدم تحقیق کردم دیدم همه سنگ‌ها همین آسایا، یعنی شما ببین فیروزه انواع و اقسام، عقیق انواع و اقسام، زمرد، برلیان، نمیدونم همشون هر کدومشون برای انواع و اقسام بیماری ها به کار میارن. انگشتر تو سلامت انسان، انرژیش، نوری که داره تأثیر داره رو بدن انسان. یه علمه. الان شما هر سال تو برزیل یه نمایشگاه مثل نمایشگاه کتابه برگزار میشه، از همه دنیا سنگبازای دنیا میان اونجا. بعد درمان، سنگای درمانی، یه علم وسیع مفصلی هست این درمان با سنگ، انواع و اقسامش. تخصص داره، رکابش همینطور. پس خدا روز قیامت میگه شماها در مورد خودتون که پیچیده ترین مخلوق بودید توی این 4 مرحله به کی مراجعه میکردید؟ 1 تعریف خودتون که شما کی هستن، از کجا آمدید، کجا هستید، کجا میرید. اینو کی مرجع علمیتون کی بوده تو دنیا؟ کیا رو مرجع میدونستید بهشون مراجعه میکرد که شما رو به خودتون معرفی کنن؟ 2 برای راه اندازی همونی است که توضیح دادم، یه تولید یه نسل، راه اندازی یه نسل، اینو به کی مراجعه میکردید؟ من همیشه دختر پسرا میگم بارداری به همه سادگی که ما فکر میکنیم نیست. حالا رابطه دست بچه میاد به دنیا، بابا این صدها قانون داره تا این بچه خوب انعقاد نطفه بشه. همه این صدها قانون هم به ما یاد دادن.
3 چجوری زندگی بکنیم که سعادت داشته باشیم، یعنی مهربانی، آرامش، شادی، زندگیمون چجوری باشه. 4 حل مشکلاتمون. الان به کی مراجعه کنیم برای حل مشکلاتمون؟ بنده الان 50 سال گناه کردم، میخوام توبه کنم و همه مسیر رو جبران کنم تو رحم دنیا. میتونم؟ این معصومه که به تو فرمول میده، میگه 60 سال گناه داشته باشی همه رو میتونی جبران بکنی. کسی دیگه میتونه من کمک کنه تو این زمینه؟ نه. الان 40 سال 60 سال گناه کردی، الان وقت دیگه ای ندارم، میتونم همه این 60 سال خرابکاری رو درست کنم؟ معصوم میگه بله میشه درست کرد. یه بار تو این سیستم زندگی اینا رو درست بکن، اینا رو احیا کن، همش حل میشه. 60 سال میگه آره حل میشه. چجوری؟ من سیستمش رو بلدم، بهت یاد میدم. خدا میگه که روز قیامت میگه که من چیکاره بودم تو دنیا؟ من خالق مگه نبودم؟ من کتاب نفرستادم براتون، کتاب تخصصی؟ من سازنده نبودم؟ با این چه رفتاری داشتید شما؟ زندگیتون با این چه کار کردید؟ این تو جایگاه علمی شما، تو نظام علمی شما چقدر مرجعیت داشته؟ یه سوال دیگه. خدا سوال میکنه. برای همین روز قیامت میگه قرآن لعنت میکنه خیلی‌ها، میگه خدایا اینا تو دنیا با من هیچ کاری نداشتن، منو ضایع کردن، تو هم ضایعشون کن. این در قرآن داریم شافع مشفع هست، یعنی اگه کسی رو تایید بکنه حتما میره بهش و اگه کسی رو نفرین بکنه حتما میره جهنم. این مسئولیت داره. آقا کتاب تخصصیه، کتاب مرجعه، نمیتونی نسبت بهش بی خیال باشی. نه نسبت به یادگیریش، آموزش. میره 10 تا زبان خارجی یاد میگیره، بعد میگه آقا زبان انسانیت، زبان دین، میگه دوست ندارم، علاقه ندارم. ولی فرانسه بلدم، ایتالیایی بلدم، انگلیسی بلدم. با این زبان انسان، زبان فوق عقل، زبان عقل. قرآن میگه ما اصلا عربی فرستادیم تا شما عقلتون کامل شه، بتونید تعقل کنید، لعلکم تعقلون، قدرت عقلیتون بیاد بالا. شما زبانهای دیگه معادل ندارید برای حرکت‌های برد متوسط و برد بلند. این زبان هست که شما رو با بردهای متوسط و بلند آشنا میکنه. شما الان بگو عشق. عشق ما الان به کار میبریم. عشق عربی یا فارسی؟ عربی. راجع به عشق چند تا معادل فارسی ما داریم؟ بگید ببینم. فارسی بگید، که الان فارسی به کار برید. دلبری، آفرین. دیگه دوست داشتن، خاطر عربیه. دوست داشتن، مهر. دیگه چی؟ تو این زبان برای عشق 60 تا واژه طراحی شده، انواع و اقسام عشق و درجات عشق. همین که داشتیم با حاج آقا صحبت میکردیم، شاخص میده عشق تو کدوم مرحله چقدر، به کی چقدر. 60 تا واژه داره. نه فقط برای اون، برای هر نوع از حالتهای انسان. تو عشق به خداوند شما 10 ها واژه دارید. این تو فارسی نیست، تو انگلیسی دیگه نیست، چون این فرهنگ طراحی نشده اینجوری. این طراحیش کرده برای تو. میگه من این زبان قرآن رو، کتاب تخصصی ما که قرارت آخرین کتاب باشه تا قیامت، عربی فرستادم تا شماها بتونید تعقل کنید. اصلا زبان تعقله. احمق میگه که دین عربا به ما چه؟ دین عرباست. پس الان آمریکایی یا اروپایی ها حضرت مسیح که بچه فلسطینه پیامبرش رو قبول کردن بگن دین فلسطینیه؟ یا یهودی های کل عالم که حضرت موسی رو که بچه آفریقای دیگه، موسی آفریقاییه، بچه آفریقاست، بگن که دین آفریقاییه به ما چه؟ زبان آفریقایی به ما چه؟ این چه منطقه غلطی هستش؟ دین عرباست، به ما چه ربطی داره؟ زبان کار خداست. اصلا زبان، تولید زبان کار انسان نیست. زبانها تولیدشون اختراع خداوند هست. قرآن میگه ما زبانهای مختلف به شما یاد دادیم. این چه حرفی؟ اینجور منطقه غلط عامیانه و با سر بقیه هم کلا میذارید باشه. پیغمبر عربی، دین عربی ما ربطی نداره. میگه آقا شما اینو با قرآن چیکار کردید؟ میگه آقا ما خیلی دوستش داشتیم، اینو برای عروسی استفاده میکردیم، موقع مردن میخوندیم، نمیفهمیدم چی میخونیم ولی میخوندیم بالا سر مرده، یا ضبطشو میذاشیم عبدالواسط صداش میخوند. موقعی که می‌خواستیم خونه بریم، خونه جدید بخریم، اینو بودیم می‌ذاشتیم. موقعی که مسافرت می‌خواستیم بوسش می‌کردیم، از زیرش می‌رفتیم. یه موقعی گیره کارمون گیر شد به آخوندمون
چشمون میخورد با آخوند استخاره‌مون میگرفت، آقا یه استخاره بیار، آقا به استخاره میبود برامون خوبه بده. این کاربرد ما از قرآن بود. ما رمضان هم کنترادی اجباری روزی یک جز میخوندیم، مسابقه میذاشتیم با هم دیگه، همین دیگه، همین. بعضیامون هم که خیلی خوب بودیم عربیشو حفظ میکردیم، میشدیم حافظ یه جز، 5 جز، 10 جز، 20 جز، 30 جز. فرمولا، قواعد، این چی فهمیده؟ هیچ. این کجای علوم تربیتی، کجای روانشناسی، کجای جامعه شناسی، کجای اقتصاد، کجای مدیریت، کجای تعلیم و تربیت، کجای سیاست شما بود کتاب من؟ هیچ جا. نه تنها نبود، اگه یه دانشجو وقتی بهش میگفتیم تحقیق بده نوشته بود قرآن میگه، همچین مسخرش میکردیم که اصلا خورد میشد سرکت. آقا مگه اینجا هیئت حسینی است برداشتی نوشتی قرآن نهج البلاغه نمیدونم به کافی، اینا که مقالت علمی نیست. بیا مقاله علمی چیه؟ مقاله علمی اونه که حتما 4 تا آدم جاهل، دیوید فلان، ریچارد فلان، اینا راجبش نظر داده، اسم ریچارد، دیوید، جیمز، جان، از اینا بیار میشه علمی. مقالاتی که خود اونا بعد از یه مدت میگن باطل بوده، اصلا اینا غلطه. ولی بگی خدا گفته، امام صادق گفته، امام باقر گفته، مسخره ای تو بی خود کردی تو رشته علوم انسانی، برداشتی نوشتی قرآن نمیدونم نهج البلاغه، نوشتی نمیدونم صحیفه سجادیه گفته، امام صادق گفته، امام باقر گفته. معصومین چیکاره بودن تو زندگی شما؟ میگه خدا به خدا ما اونا رو خیلی دوستشون داشتیم. خب چیکار کردید؟ 13 تاشون رو کشتیم، قبر درست کردیم، چه قبرای باحالی هم براشون درست کردیم، گنبدا همه طلا، درا طلا، اینا. بعد یکیشون هم که 1180 سال وسط ما بود، آواره، به تعبیر علی علیه السلام، آواره، طرد شده، تنها و یگانه. اونم نیمه شعبانا جشن میگرفتیم برای شیرینی، شربت، غذا، پولای بیت المال رو میبودیم تو این شهرداری ها، خواننده رو دعوت میکردیم، اونا میخوندن و میزدن و کف میزدیم برای امام زمان و تمام بود دیگه هیچی. اسم بچه‌مون رو میذاشتیم و اینم از این. معصوم، یعنی نماینده مجازی که من فرستاده بودم، کارکردش این بود. روز قیامت خدا همه رو همین سوالایی که من کردم میکنه، یعنی محاکمه عقلی. همین اصل اصلاح تخصص رو قبول داری یا نداری؟ آره. چشماتو، گوشاتو، ماشینتو به کی میدادی؟ خودتو به کی سپردی؟ در مورد خودت مرجع علمی کی بوده؟ چه کسی رو به عنوان مرجع علمی پذیرفتی در مورد خودت؟ در مورد تو این 4 مرحله: تعریف، راه اندازی، بهره برداری، حل مشکلات. مثلا ما با اینا کار نداشتیم. ما استفراغای قرن 18 غرب اگه اونا تبدیل شد تو کتاب درسی اومده بود، اونا رو قبول می‌کردیم، ما میگفتیم اینا مرجع علمیه، اینا به اینا میگن مرجع علمی. قرآن علمی نبود برای ما، ائمه علمی نبودن، خودت هم علمی نبودی. خودت که خلق کرده بودی خودت هم قبول نداشتی. این جنایتی است که تو بشریت اتفاق افتاد. یعنی ما 2 تا منبع علمی رو از دور خارج کردیم. یه کاریکاتوری کشیده بود تو روزنامه خیلی قدیما، یه آقای توی تاریکی تو روز روشن پشت کرده بود به خورشید، بعد سایش افتاده، بعد تو سایش که درست نمیتونه چیزی تشکیل بده، چراغ قوه انداخته تو سایش، داشت تو سایش دنبال گم شدهش میگشت. یعنی به جایی که بیاد کنار نور خورشید همه چی روشن کنه، سایه رو خودش ایجاد میکنه، بعد تو اون سایه چراغ قوه میندازه. این داستانی هست که ما تو دنیا در علوم داریم، به خصوص علوم انسانی. خب اصرار خدا به اینه که من فقط باید برای تو تعیین تکلیف بکنم. افحکم الجاهلیت یبغون و من احسن من الله حکما. شما دنبال حکم جاهلی مثل که دوست دارید بگردید. کی از خدا بهتر حکم میکنه؟ اونی که هم خالقه، هم ربه، هم مدبره، خودش سیستم آفریده. هر حکم غیر از حکم من جاهلیه، چون تخصص نیست توش. تو در راجع موجودیم اظهار نظر میکنید که کاملا 7 تا تخصص لازم، تا هیچ کدومشو نداریم.
یه نفر پیدا میکنید داشته باشه این 7 تخصص و غیر از خدا و نماینده مجازش؟ و یه نفر هست داره این 7 تخصص؟ آقا حکم جاهلیه. من خدا میدونم و نماینده های مجاز. اینکه خدا اصرار داره پیغمبر در قدیر خم میگه اگر معرفی نکنی متخصص معصوم و بعد از خودت، نماینده مجاز بعد از خودت معرفی نکنی، تمام زحماتت هدر رفته. و ان لم تفعل فما بلغت رسالته. باید متخصص معصوم معرفی کنی. مردم متخصص معصوم لازم دارن. تازه وقتی معرفی کرد پیغمبر، خدا گفت الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. امروز راضی شدم که اسلام برای شما دین باشه. چون متخصص معصوم مشخص شده بعد از پیغمبر. مردم نمیتونن بدون مردم با قرآن تنها نمیتونن زندگی کنن. کتاب انزلناه الیک لتبین للناس ما نزل الیهم. کتابی رو نازل کردیم برات که تو اون چیزی رو که نازل شده بر اونها تشریحش بکنی. متخصص معصوم میخواد این. ولی شما تو کجای قرآن دارید نماز صبح 2 رکعت، نماز مغرب 3 رکعت، نماز عشا 4 رکعت داریم تو قرآن هم سندی؟ روزه رو احکامشو دارید؟ حج و احکامشو دارید شما؟ چی داریم شما؟ قرآن فرمولای کلیه. قانون اساسی مجری لازم داره. این فقط قانون اساسیه. همه چیز رو داره، قانون اساسی کامله، ولی مجری لازم داره. مجری نداشته باشه 1400 ساله داریم میبینیم مجری نداره، رو زمین مونده این احکام. متخصص میخواد. معصوم لازم داره. این باید بیاد تا اینو بتونه اجرا بشه، فرمولای حیات بخش اجرا بشه، تا مردم بتونن به سعادتشون برسن. پس ما ضرورت بعثت پیغمبر از کجا میاد؟ از اینکه انسان متخصص معصوم لازم داره. متخصص معصوم، اینو دقت کنید. امامت از کجا میاد؟ برای اینکه خب نبوت تمام شده، بعد از نبی متخصص معصوم لازم داریم. پیغمبر که نداریم، پس باید یک کسی جای پیغمبر باشه که اون متخصص معصوم باید باشه. قرآن هم اینا رو معرفی کرده. قرآن صریح معرفی کرده. قل لا اسألکم علیه اجرا الا المودة فی القربى. بگو من به عنوان مزد رسالت چیزی از شما نمیخوام مگر مودت این خاندان. مزد یعنی چی؟ مزد یعنی چی؟ آقا یه کارگری اومده کار کرده میگه مزدشو بده. یعنی چی رو بده؟ یعنی معادل کاری که کرده دیگه ها. معادل کاری که کرده رو بده. الان شما یه کارگر بیار، یه دونه دیوار برات ساخته، بعد غروب بیا یه لگد بزن دیوارشو بریز، بگو بیا این 200,000 تومان. خورد میشه شخصیتش. مزدش این نیست که شما معادل کار رو باید بهش بدی، یعنی حرمت بذار به کارش، پولش هم بده. مزد رسالت چیه؟ رسالت برای چی اومده؟ قرآن صریحا میگه رسالت برای چی اومده. میگه رسول برای این اومده که تأمین رابطه عاشقانه کنه بین انسان و خدا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. باز با قل شروع شده. بگو اگه عاشق خدایی دوستش دارید دنبال من بیایید تا شما هم معشوق خدا شید. خیلی حرف بلنده عزیزانم، خواهش میکنم سرورانم خوب دقت کنید. میگه بگو اگه خدا رو دوست دارید. فلسفه بعثت اینه دیگه. از نظر فردی ببین چیکار میکنه. قل ان کنتم تحبون الله. بگو اگه واقعا خدا رو دوست دارید تابع من باشید. نمیگه اگه شما تابع من باشید خدا دوستتون داره. نمیگه به خدا میرسید. میگه اگه تابع من باشید محبوب خدا میشید. فلسفه دین اسلام رو برده رو عشق. اونجا فرمود اگر 3 تا عشق بر قلبتون غلبه نکنه طبیعی نیستید. اینجا میگه چیه؟ اگه میخواید خدا رو دوست دارید تبعیت از پیغمبر. پیغمبر اومده برای چی؟ برای تنظیم رابطه عاشقانه تو با معشوقت،
برای تأمین لا اله الا الله در وجودت. پیامبر اومده نذاره تو عشق نامناسب انتخاب کنی، اسیر معشوقهای قلابی و غلط بشی. بیایید دنبالم تا محبوب خدا بشید. دیگه چی؟ همه گناهان عمرتونم میبخشه و یغفر لکم ذنوبکم. 40 سال 50 سال گناه آورده باشی، همه رو ذوب میکنه خدا تو جشن آشتی کنون با خودش. وقتی دوستش داری، وقتی میگی میخوامت، وقتی که میگی دوستت دارم، خدا میگه منم تو رو دوست دارم، گذشته‌رم ولش کن. این خدای ماست. نه تنها ولش کن، یبدل الله سیئاتهم حسنات. میگه چند سال گناه داری؟ میگه 40 سال. میگه همشو برات مینویسم عبادت. به به این میگن خدا، به این میگن رحمانیت، به این میگن رحیمیت. خب ببینید، ما وقتی که میخوایم برگردیم از ناسوت، وقتی داریم برمیگردیم به کی میرسیم نهایت؟ الله. گفتیم مهمترین اسم الله چیه؟ چی؟ رحمان، که شروع همه خلقته. الرحمن علم القرآن خلق الانسان تنزیل من الرحمن الرحیم و ما ارسلناک الا رحمتا للناس. همش رحمته. همه انگیزه ها مهربانی و رحمته. برای همین انسان تو برگشته به خدا فقط با یه سوخت میتونه حرکت کنه، خودشو به الله برسونه، با مهربانی. دلیل قرآنیش، شما فقط تا زمانی که مهربانی هستی، حرکت مهربانی داری، رحمت رحمانیه به همه کره زمین و رحمت رحیمیه به مؤمنین. خدا رحمت کنه علامه را. علامه فرمود اسلام یعنی که رفت تو خدمت علامه گفت آقا من حوصله سخنرانی و کلاس و مطالعه و کتاب ندارم، بگو اسلام چیه سر پایی. علامه هم خندش گرفته و فرمودن که اسلام یعنی بسم الله الرحمن الرحیم. تمام، این دیگه چیز دیگه نداره اسلام. یعنی با همه مردم دنیا مهربان باش، با مؤمنین مهربان تر. خدا رحمت کنه مرحوم حایری شیرازی رو. زیاد مؤسسه ما جلسات زیاد کلاس داشت. میفرمود اسلام یعنی حرکت از رحمانیت به رحیمیت. تموم شد. کل خلقت انسان یعنی این. انسان از رحمان شه و از رحمانیت به چی برسه؟ رحیمیت. شما نمیتونی به الله نزدیکی بدون صفتش. لذا مادر همه اسما رحمانه. اون اسمایی که جوشن کبیر شما دارید بدون رحمانیت یه دونه‌شو نمیتونید به دست بیارید. ببین، جواد، کریم، رؤوف، رحیم، غفور، غفار، صبور، صبار، این اسمای خودتونه دیگه، اسمای خدا که نیست فقط. میگه جوشن کبیر بخون، اسماتو انتخاب کن، تبدیل اسم شو. میزان شباهت هر انسان به الله و میزان قرب هر انسان به الله به تعداد اسمایی هستش که از خدا جذب میکنه. چند تا اسم داری الان؟ چند تا درجه داری؟ میگه من دکترا دارم توی فیزیک، دکترا دارم توی شیمی، دکترا دارم توی نمیدونم متالورژی. خب این ده بیشتره دیگه. ولی اگه کسی بخواد همه رو در بیاره، باید با یه اسم کلی بتونه همه رو شکار بکنه. اون چیه؟ بله؟ رحمان. لذا شاخصه سعادت اولیش رحمته. اگه کسی مهربون نیست، اگه کسی کینه داره، اگه کسی گذشته یادش میفته، گذشته خودش، حتی گناهان خودش نمیتونه خودش رو ببخشه، حتی انقدر مهربون نیست که خودش رو ببخشه، چه برسه به دیگران، این متوقف حرکتش. برای همین میگه هر چقدر ایمان یه نفر، ایمان یعنی قرب به خدا، هر چقدر ایمان یه نفر افزایش پیدا میکنه، علاقش به همسرش و به انسانهای دیگه بیشتر میشه. یعنی داره رحمانتر میشه. تکراری نمیشن آدما برای آدم. رحمانیت. تمدن نوین یک جامعه است که درش چی حاکمیت داره؟ عشق به الله، عشق به متخصص معصوم خانواده آسمانی. حاکمیت این دو بر این تمدن، حاکمیت تخصصه، حاکمیت علمه، مهربانی حاکمه بر این تمدن. تمدنی که درش کینه هست،
راحت طلاق اتفاق میفته، راحت افراد جیب همدیگر رو میزنن، راحت اختلاس درش هست، راحت مسئولینش دروغ میگن به مردم، سر مردم رو کلاه میذارن، از رئیس جمهورش بگیر تا نماینده مجلسش تا وزیرش ظلم میکنه مردمی که نمیشه شما بگید جامعه اسلامی جامعه هستش که این رحمانیت و رحیمیت یک فرهنگه. گفتم هر کس میخواد ببینه این فرهنگو فقط تو کل سال ماکت تمدن نوین شما فقط 3 هفته دارید تو سال، اونم توی 40 یه ماکت از تمدن نوین و از دولت کریمه امام زمان. این 3 هفته رو شما ماکتش رو میتونید ببینید توی مقیاس کوچیک. 40 داره ثابت میکنه همه مردم جهان آمادگی پذیرش متخصص معصوم رو دارن. فقط شیعیان نیستن، سنی‌ها فقط نیستن، همه مردم، چون نماینده همه مردم دنیا هستن اومدن اینجا دیگه. ولی اگه عراق ظرفیت داشت به جای 30 میلیون 300 میلیون آدم میریخت تو 40. خیلی نمیتونن بیان، ولی اینا که 30 میلیون در حقیقت که نیستن، که نماینده ها و نخبه های همه مردم دنیا هستن دارن میان. 40 داره میگه جهان برای پذیرش حکومت متخصص معصوم داره آماده میشه. 40 داره به ما میگه اگر علمای فاسد ادیان و مذاهب نباشن، علمای متعصب و سیاستمدارای فاسد نباشن، مردم دنیا کسی با همدیگه مشکلی؟ بله؟ هیچ کی با هیچ کی مشکلی نداره. مردم همه خوبن، همه همدیگه دوست دارن. مسلمونش، مسیحیش، یهودیش، سیکش، همشون خوبن، همشون دوست داشتنی هن. کسی با کسی مشکلی نداره. این علمای فاسد و متعصب، این شخصیت های سیاسی فاسد هستن که نونشون تو اختلاف و جنگه. مردم می‌ریزن به جون هم دیگه. داستان شیعه و سنی که مراجع انگلیسی درست میکنن، نمیدونم وهابیت، بهاییت، همین داستان هی درست میکنن، همه رو می‌ریزن به جون هم دیگه. خدا رحمت کنه امام فرمود امروز بر سر ولایت حضرت امیر هم نباید دعوا کرد. الان وقت این حرفا نیستش که اگر کسی دولت کریمه رو میخواد باید این اختلافات همه رو بذاره کنار. مردم باید بشونن عاشقانه، مهربانانه بشینن کنار هم زندگی بکنن. این حرفا رو نزنید. امام گفت آقا برید پشت سر وهابی‌ها نماز بخونید، اعاده هم نداره. نمیخواد اعاده کنید نماز. درسته پشت سر همین وهابیایی که اصلا وهابی خب ریشه یهودی دارن، اصلا اینا شخصیتاً که مسلمان نیستن مثل اون 4 مذهب اهل سنت که اونا مسلمان هستن. اینا که اصلا ریشهشون ریشه یهودیه، فقط برای اینکه بتونن مکه و مدینه رو داشته باشن تظاهر اسلام میکنن، ولی اینا با اسرائیل یکی هن. امام میگه برید پشت سر رو نماز بخونید، اعاده هم نداره. حالا شما نگاه چند نفر از مراجع به اصطلاح مراجع با امام دعوا کردن سر این قضیه. نه آقا نمازها باطله، برید نمازاتون رو اعاده کنید. دعوا، جنگ، هم شیعه سنی فلان این حرف. بابا 40 رفت جلو، 40 داره مسیحی ها هم آورده وسط، یهودی ها هم آورده وسط، سیکا و هندو و صائبین آورده وسط، همه رو آورده وسط. ما تو تازه داره میگه چی؟ داره بس اختلاف شیعه و سنی هنوز داره. چقدر داخل رذالت میخواد، چقدر خباثت میخواد که این حرفا رو مطرح کنه. میگه آقا راجع به ولایت حضرت امیر هم دعوا نکنید، الان ولش کنید، الان وقت این حرفا نیست. ما اساساً به دولت کریمه بدون وحدت و همدلی نمیرسیم. بذاریم این حرفا رو کنار. خب ما احتیاج داریم که دین خدا، قرآن کریم و متخصص معصوم حاکمیت داشته باشه تا بتونه ما رو به بزرگی متخصص معصوم به اندازه خلیفت الله بزرگ بکنه. این هدف خلقت ماست. بنابراین وقتی که قرآن بره کنار، متخصص معصوم بره کنار، جامعه میفته دست کیا؟ دست کی میفته؟
کسایی که نه متخصصن و نه معصوم. مسیر این چقدر انحراف پیدا میکنه، چقدر مسیر انحراف پیدا میکنه، ملاکات چقدر عوض میشه و اساسا تعریف چقدر عوض میشه از انسان. وقت مردم قیمتاشون میره روی کمالات جمادی، گیاهی، حیوانی، عقلی، پوزاشون اینه، رشدشون اینه، سعادتشون تو اینه، موفقیت های تو این قالب چهارگانه‌ای که اصلا بر تعریف انسانی نداره تعریف میشه. ما نیاز متخصص معصوم داریم. اصل اینه. لذا امام صادق، امام کاظم علیه السلام چیکار کرده؟ امام کاظم راجع به آیت نگاه کنید چقدر معرکه است. امام قل انما حرم ربی الفواحش ما ظهر منها و ما بطن. ترجمه شو که همه اساتید بلدن دیگه. بگو خداوند فقط فحشاها رو حرام کرده، چیز دیگه رو حرام نکرده. چه فحشاهای ظاهری، چه فحشاهای باطنی. به امام کاظم گفتن این آیه یعنی چی؟ فرمود قرآن ظاهری داره و باطنی. تمام چیزایی که در قرآن حرام شده ظاهرن، یعنی ظهورن، ظهور باطنن. خب باطن این همه فحشا چیه؟ فرمود باطن همه فحشاهای عالم یه چیزه، ائمة الجور، مدیریت یه امام ناحق. وقتی که مدیریت جهان به دست غیر متخصص و غیر معصوم بیفته، شما توقع داشته باشید همه جور فحشای چی بشه؟ بله، ظهور کنه تو جامعه. ریشه همه فحشاها، هر چی که شما بگید، هر چی خدا حرام کرده، فرمود اینا ظاهرن، یعنی ظهور کردن از یه باطنی. تمام این فحشا به یه باطن برمیاد. باطنش حاکمیت غیر متخصص و غیر معصوم. هر جا غیر متخصص و غیر معصوم حاکمیت داشته باشه، شما توقعتون همین، باید فحشا میاد. و فرمود همه چیزهایی که خدا در قرآن واجب کرده و حلال کرده ظاهر هستند و یه باطن بیشتر نداره. ائمة الحق، حاکمیت متخصص معصوم. اون اگر باشه همه زیبایی ها ظهور میکنن، همه زیبایی ها. لذا وقتی آقای امام زمان بیاد، چون حاکمیت متخصص معصومه، جامعه به یه تعادل در این 5 تا بخش میرسه. در بخش جمادی فرمود انقدر ثروت زیاد میشه که ستونهای طلا و نقره توی کوچه ها میریزه و مردم محل نمیذارن. به حضرت میگن آقا مقدار زیادی ثروت، طلا، نقره، پول، چیزای دیگه هست، موندیم چیکارش بکنیم؟ هیچ کس هم نمیخواد. حضرت میگه بذارید تو میادین شهر، اگر کسی نیاز داشت بره خودش برداره. بعد خود حضرت به مردم میگه آی مردم، شما به خاطر این همدیگه رو میکشتید، بیاید بردارید هر چی میخواید. بعد تا سال آینده هیچ کس دست نمیزنه به اینا. به حضرت میگن آقا کسی نمیخواد. میگه خب پس تو مصالح عمومی برای رفاه حال همشون هزینه بکن. در بخش گیاهی فرمود هیچ مریضی پیدا نمیشه، چون علم خداست. این آدم ظهور علم خداست، ظهور همه تخصص هاست. چطوری خودش 1200 سال عمر کرده، نمیذاره کسی مریض شه. همون کر، کور، لال، شل، هیچ کس نیست مگر اینکه خوب میشه، هم شفا پیدا میکنه هم مریض نمیشه. این سیستم تغذیه رو، سیستم روش گیاهی رو یه جوری تنظیم میکنه که مردم بدنشون قویه، عمرها طولانیه، سالم هستن. در بخش حیوانی فرمود اختلاف، بی‌عدالتی، طلاق، دعوا، درگیری، هیچ جنگی بین مردم دیگه وجود نمیاد. مردم همدیگه رو دوست دارن. 4 در بعد علمی فرمود از 27 پایه علم تا زمان ظهور حضرت 2 پله بیشتر طی نمیشه، چون بشر ظرفیت 2 پله‌ش هم نداشته. تا الان دیدید دیگه، بیشتر از علم سوء استفاده کرده تا برای خدمت به بشر. بمب ساختن، مواد شیمیایی میسازن، لایه اوزون رو پاره کردن، محیط زیست و دمای زمین رو بالا بردن،
نمیدونم مواد شیمیایی، مواد ضد، مواد مخدر، این همه چیز بد تولید کرده بشر با علم. چیزای خوبم زیاد تولید کرده اون وقتی که درست استفاده کرده. میگه بیشتر دو واحد و ظرفیت نداره، بشر نابود داره میکنه. بمب اتم ساخته که چند برابر کره زمین رو میتونه منفجر نابود بکنه. انقدر تولید کرده. میگه خدا دیگه نمیذاره. ولی امام که میاد میفهمد 25 پایه علم رو این شخص جلو میبره برای بشر. همون که علی علیه السلام فهمون به خدا اگر با من همکاری میکردید از همین رودخانه منازل شما رو روشن میکردم. با من راه نیامدید. بیست و 25 پایه علم دانش. حالا کو دانش حضرت جلو ببره؟ حضرت وقتی بیاد دانشی که الان ما داریم خیلی بدویه. بعدها میگیم مثل الان ما تلفن همراه داریم، میگیم 50 سال پیش مردم چیکار میکردن؟ ها؟ موقع تلفن نبود چجوری بود؟ تلفن بود چجوری بود؟ الان چقدر تغییر کرده. امام که بیاد یه کاری میکنه مردم به اقصا نقاط جهان، نه کره زمین ها، به اقصا نقاط جهان مثل آب خوردن راه پیدا میکنن. در بعد ولی امام کارش این 4 تا نیست. این 4 تا جزء اشانتیونای حکومت امام زمانه. کاری که حضرت میکنه بخش فوق عقلی. حضرت آدما رو به اندازه انبیا تربیت میکنه. رعیت در دولت امام کریمه، رعیت در دولت کریمه به اندازه انبیا بزرگن، رشد دارن، از اولیاء خدا هستن. مردم عادی ترین مردم از اولیاء خدا میشن. امام اومده آدما رو به بزرگی خودش تربیت بکنه. مربی میخواد بشه دیگه. چه جامعه‌ای میشه وقتی حضرت ظهور کنه؟ اصلا فضای عادی دیگه نیست. اصلا فضای معمولی نیست. این اتفاق میتونه زمان پیغمبر یا امیرالمومنین هم بیفته. مردم نخواستن خودشون. از اینجا شما میبینید در تاریخ چه انحراف وحشتناکی اتفاق افتاده. لذا شما وقتی که تا اینا رو ندونید که من عرض کردم خدمت شریفتون، نمیتونید زیارت عاشورا بفهمید. در زیارت عاشورا شما میبینید 2 تا مصیبت رو خدا ذکر میکنه. عظمت مصیبت و کف السماوات علی جمیع السماوات. یه مصیبت عظیم یعنی کشتار، اسارت، تشنگی، سربریدن، اینایی که ما براشون گریه میکنیم و واجب هم هست بگیم و گریه کنیم برای خانواده آسمانی مونه. من خواهش میکنم عزیزان ذکر مصیبت که میشنوند دیگه تاریخی و از نظر حقوقی گوششون حقوقی کار نکنه، حقیقی کار کنه. یادت باشه بابا تو سر بریدن. وقتی روزه حضرت زهرا رو، مصیبت حضرت زهرا رو میشنوی حواست باشه به مادرت چیکار کردن. وقتی مصیبت امیرالمومنین رو میشنوی که زدن تو سرش حواست باشه بابا تو زدن. با غیرت فرزندی این ذکر مصیبت رو گوش کنید. با غیرت فرزندی مجالس اهل بیت رو، چه عزاشون و چه جشنشون رو برپا بکنید. شما صاحب مجلسید، همتون مهمون نیستید. خوب نیست آدم مهمون بره تو مجلس اهل بیت، مهمونم بیاد بیرون. بقیه زحمت بکشن، ما هم مهمونی بریم افتخار بدیم، یه سری بهشون بزنیم چند دقیقه بیایم. خیلی زشته. صاحب مجلسی، بابات، مادرته، تو جزو این خاندان هستی و قراره با این خاندان محشور بشی. خودتو مسئول بدون. خودتو مسئول بدون برای بزرگ داشت تا ایام الهی. خیلی مهمه. بگذریم از این. ولی یه مصیبت هست، به این مصیبت میگن مصیبت عظیم. به این مصیبت میگن مصیبت عظیم، یعنی قتل ها، اسارت ها، کشته ها، چیزهای دیگه. یه مصیبت هم داریم، مصیبت اعظم. این اون چیزیه که شما اول زیارت عاشورا میگید فلعن الله امة دفعتکم عن مقامکم.
اون مقام حاکمیت بر انسان هاست، مدیریت انسان هاست. و ازالتکم عن مراتبکم التي رتبکم الله فیها، شما رو کنار زدن از اون مرتبه‌ای که خدا برای شما در نظر گرفته بود، مرتبه جانشینی پیغمبر، خلافت الهی، حاکمیت بر انسان ها و مدیریت و تعلیم و تربیت انسان ها. این مصیبت اعظمه. این دو تا مصیبت رو تفکیک کنید از هم دیگه. مصیبت عظیم، مصیبت اعظم. اینا دیگه من هم تو کتاب عزادار حقیقی، هم در 40 حماسه ظهور، هم مصلح برگوی کتابای اربعینی توضیح دادم، کتابای تمدنی. چند تا منبع من معرفی کنم. در رابطه بحث انسان شناسی چند تا بحث تخصصی داریم، اینا رو دقت کنید. یکی اینجا آوردن همه رو براتون: مهندسی آرزوها، مهندسی فکر برای طراحی فعالیت‌های فرهنگی مؤثر که وقتمون تلف نشه، بودجه‌مون تلف نشه، تو دانشگاه، تو حوزه، تو مسجد، تو هر جای دیگه. یه دوره تخصصی داریم برای نخبه‌های فرهنگی به نام مهندسی فرهنگی که اصلا ما چجوری یک کار فرهنگی رو مهندسی کنیم. اینا یادداشت کنید، اینا خیلی مهمه. برای بحث ارتباط با خدا، یعنی یه ارتباط گرم و صمیمی، مباحث عمومیش ایناست: یاد خدا و مباحث معنوی، استغفار. برای ارتباط با خانواده آسمانیمون که به عنوان عضو خانواده با اینا ارتباط بگیریم، قرب اهل بیت، مباحث خانواده آسمانی که این از شبکه جهانی ولایت تقریبا حدود 700 ساعت ما بحث داشتیم راجع به نحوه ارتباط خودمون با خانوادهمون. مثلا با عضویت خانواده چجوریه، خانواده باید چجوری نگاه بکنیم. حالا شرح حضرت زیارت امام رضا، زیارت امام حضرت معصومه، جامع کبیر، اینا هم همه مباحث مهم انسان شناسی هستن. برای مباحث خانوادگی، مهارت‌های 1 و 2 و همسران جوان برای تربیت از قبل از انعقاد نطفه تا 14 سال، CD تربیت هست. برای کنترل فکر، چون ما باید اول شاد باشیم، آروم باشیم. برای کنترل فکر دوره‌ای که تلویزیون داشتیم 40 ساعت به نام دشمن شناسی. دشمن شناسی که ما چجوری افکارمو کنترل بکنم که اذیتم نکنه، گذشته، دلشوره‌های آینده. بحث مهندسی فکر و وسوسه، اینا مربوط به این بخشه. برای غم، دوره غممون 70 ساعته، کارگاه غممون. این که ما چه غم‌های خوبه بخوریم، چون ما 7 نوع غم داریم که تولید شادی میکنه. چه غم‌هایی کلاس ما رو داره، در سطح ماست، در شرافت ماست، اون غم‌ها رو انتخاب بکنیم. چه غم‌هایی برای ما افت میاره، ما رو به رذالت، به جهنم میکشونه و فشار قلب میاره برای ما. و چجوری غمگین نباشیم، چه چیزایی کنترل بکنیم، هم عوامل طبیعیش، غذایی، مادیش، غیر مادیش، هم عوامل روحی، معنوی و اخلاقی و اعتقادیش. 70 ساعت کارگاهش به نام غم. شادیمون هم که هنوز ادامه داره، 200 ساعته. چجوری شاد باشیم، چجوری شاد باشیم، عواملش چی هست، عوامل اعتقادیش، عوامل اخلاقیش، عوامل طبیعیش، عوامل روانیش و مسائل دیگه. کامل این دوره رو ما طراحی کردیم و این فعلا تا اینجا بس. وقت اذیتتون نکنم. فردا باز من منبع بیشتر به شما معرفی خواهم کرد. و الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.